اعتبار محمودова از زمره ایجادکارانی به نظر نمایان محیط امروزه ادبی سمرقند است. هر محفل و جمع آمدی که او اشتراک میکند با شکوه و تراوت تازه میگذرد، زیرا این بانوی قوی اراده قابلیت ناطقی دارد و شعرهای خود را با مهارت قرائت میکند. او میخواهد به همان نیکی و دستیاری دراز کند. با این منوال چندین سالها برای بهتر کردن شرایط شخصان ناگرایی داشته و حفظ اجتماعی آنها در جمعیت زنان ناگرایی داشته کار کرده است. اونایی که کتاب می نویسد، اونایی که در سر کارگاه ایجاد نشسته است، باید یک تازه رفتار باشد، خوشگفتار باشد، حلیم، مهربان و خاکسار باشد. من در سیمای اعتبار محمود و یک نفر ایجادکار حوزه ادبی سمرقند همین خصلت ها را می بینم. برابر دیدن اعتبارایتی کس گمان نمی کند که همین انسان، همین بانو، همین زن مادر قدرت توانایی نوشتن شعر، حکایه و دیگر ژانرهای ادبی باشد، زیرا خیلی خاکسار هستند و بعدی که چیزی آن کس را میخواند کس، بعدی که محصول ایجاد آن کس از نزدیک آشنا میگردد، همین خیلی گمان میکنید که در وجود اعتبار محمود و باز یک ایجادکار دیگری هست. به این معنی که آن چیزی که می نویسند برابر حلیمیشان، خاکساریشان، اینقدر چیزها را پیش نظر آوردنشان، اینقدر چیزها را انعکاس کرده توانستنشان و عموما استخوان‌بندی هر یک چیزی نوشتهشان به روزگار خودشان سخت وابستگی دارد، زیرا مؤلف از پستی، از بلندی های زندگی، از تلخی و شیرینی های حیات خیلی و خیلی نمک خورده شده‌اند، از سر خود گذرانیدن. از این رو هر یک چیزی این کس بسیار هم تأثیر بسیار بلند دارد. اعتبار محمودова 26 ایول سال 1957 در محله رجب‌امین ناحیه سمرقند در عائله مردی نظامی همراه عاقلوف دیده به دنیا شده است. تعلیم ابتدایی را در مکتب عموم تعلیمی رقم 44 زادگاهش گرفته، پس از آن چند مدت در کورس دوزندگی از سر و اسرار این کسب سبق آموخته است. فعالیت مهنتیش را در فابریکه دوزندگی شهری سمرقند آغاز بخشیده، بعدتر همچون متخصصی ماهر در باب دوخت و دوزی لباس ها در مرکز خدمت رسانی معیشی زیبا مهارت و تجربه خود را تکمیل داده است. مادرم لبتای خورم و دوزندی کلام بودن. اویلمو نمونالی اویل بود. منم کتاب خونی، شعر خونی اساساً از مادرم یاد گرفته. که مادرم کتاب خوندم و با معناش گفته میدادن. جدویم هم اون وقت کتاب جدویم کم بود. یک تا کتاب یک تا محله میخوندیم. نوبت کی به موبایل بیاد گفته. یک پارچه گازیته یابیم. هده باید شعرش از یاد میکردیم. حکایه چوش خونده از یاد کرده با مکتب بوده. گفته میدادیم. سونی خرشی اینستش به اقتصادیات منیجمنت اینستش تمام کردم. من بچگیم ایجاد نظم میدم. از کودکی ایجاد جدویم نظم میدم. شعر خونی، سرود خونی حتی نظم میدیدم. دادیم سرود خونی مکر خرسند میشدم. اون باز خوندم به حرکت میکردیم. این بانوی ادب دوست به عالم ایجاد وارد شدنش را با یک رویداد تصادفی وابسته میداند. 99 سال محلی ما بود. دیپوتاتی نامزدشون ماندوندن خورشید دوران. محلی وای بگفتگی کی؟ محله بودگو همونجا به مون شاعری ما هست. هیچکیم که سالی نمیشناسه. سون آمدن صحبت کردیم. من شعرم نمیشد گفتم شعر شما ننویسید، شما فقط دوزندگیتون کدن گرید گفتن. من شاعر نه گفتم خواندن من شعرم سونی نویسن گرید شما الله که شاعر گفتن. همزنین اون کس من قوت گرفتم، الهام گرفته سونی نویسنگی شدم. اعتبار محمودова اساساً به زبانهای ازبکی و تاجیکی شعر می نویسد و چکیده های نظمیش سال از سال روان و پرآب می گردند. تا این دم شاعره خوش سلیقه مخلصانش را با مجموعه های تراوت سمرقند، چراغی عمر، دریادل شاد نموده است. بیشتر شعرهایش با احساسی بلندی وطن دوستی و میهن پرستی نوشته شدند.
وطن این چند تا من شهر رو رفت آمدم، لیکن وطن خودم برین چقدر زیبا باشد و این شهرها برای وطن خودم بود دیگر هم تو آمده بود، هم تو خاکش، هم تو آب کده تا میبیاد که بر با شهری خودتون با دیگر خیل. ازبکستانم دیاری به کناری من تویی، از قدیم ایام ملکی نامداری من تویی. ای وطن دارم تو را از جان تن هم دوستر، آب تو باشد شفا بخش ذره خاکت سیمی زر. همچو نخل سبز و خرم گشتم در این چمن، هم بهاری بی خزان است بستان عمر من. در هوای دلگشایت میزنم من بال و پر، مثل تو هرگز نباشد ملک زیبایی دیگر. ازبکستان جان من، جان جهانی من تویی، افتخاری من تویی، عشق نهانی من تویی. چند پیش در مرکز اخبار کتابخانه ولایت به نام پوشکین اعتبار محمودова کتاب‌های تازه نشر خود را تحت عنوان دختری پری و معجزه مهر معرفی نمود. در چاره‌بینی معنوی همکسبان و همکاران، شاعر و نویسندگان، پیام‌نگاران، نزدیکان و پیوندان شاعری خوشبیان شرکت نمودند. نزد حاضرین سردبیر تحریریت مشترک روزنامه‌های زرافشان و سمرقندسکی ویسنیک فرمان توشف، سرمحرر روزنامه ولایتی آواز سمرقند بهادر رحمانوف، رئیس شعبه سمرقندی اتفاق نویسندگان ازبکستان تاشپولات توگالوف، شاعر زبیدالله ابراهیموف، سرمحرر مجله دردانه شرق اسدالله شکوروف و دیگران برآمد کرده دایر به شخصیت ادیبه خوشبیان و مضمون مندرجه کتاب‌های تازه نشر او ابراز عقیده نمودند. اعتبار محمودова چندین سالها در کارهای دولتی فعالیت برده و نفقه برآمداشانم چخیلی که گویان پسیمیست نیستن، اکتیو فعالند، بسیار پرغیرتند، درین همکاری ما هستند. کدام که تدبیرهای نگذرانیم اون کس همیشه تیار هستند، نمیگن که من سالم کلان یا من کسال هستم، نه، هم تو که زنگ زدیم دویده اومده همه وقت تیارن، بسیار با فکرهای خودشون، با نصیحت هاشون، با در فعالیت کتابخانه چخیل کتاب برای کتابخانه ها چخیل ما معامله کردنمون رو به ما می‌آموزانند. اون کس نه اینکه به زبان ازبکی ایجاد می‌نمایند، باز اون کس به زبان تاجیکی هم ایجادیاتشون رو دوام دارن. ما ممنونیم که کتابی تقدیمات اون کس در درگاه ما گذاشته ایستاده است. در رفت چاره‌بینی معنوی که تحت عنوان دیدار شیرین به وقوع پیوست، مهمانان تاکید نمودند که این بانوی ادب پرور برابر ایجاد اینچنین در کارهای جماعتی نیز فعال است. او برای بهتر نمودن شرایط زندگی ناگیرایان و حفظ اجتماعی آنها چند مدت در جمعیت زنان ناگیرا فعالیت نموده در این باب خدمت‌های ارزنده کرده است. اعتبار محمودova ancha yillardan biz bilamiz. u kishi bizda juda ajoyib bir dilkash inson edi, xodim bo'lib ishlagan, ko'p tashkilotlarda borganmiz, favqulodda muxtor elchilar bilan gaplashganmiz, ko'p kishilarga yaxshilik qilgan, g'ildiraklar, ovchalar olib berganmiz. Mana qo'limdagi kitob Duxtari Pari, inkas ham o'zbeki, ham tojiki, bafikram rusiyam men esa. Однажды, побывая в Самарканд, Сергей Есенин в 1925 году сказал: "Я бы хотел бы красоту Самарканд смотреть". Bugungi mana shu qizimiz, ayolimiz nihoyatda go'zal, nihoyatda chiroyli. Bugungi tadbirni men nihoyat quvonch bilan tabriklayman. Bu kishiga baxt saodat, boqiy umr tilab qolaman. E'tiborni juda uzoq yillardan buyon taniyman. Ayniqsa asosiy faoliyatlarini Samarqand shahridagi Sattepa mahallasida diniy ma'rifat va ma'naviy axloqiy tarbiya masalalari bo'yicha maslahatchi bo'lgan paytlardan juda ham yaqindan tanishib, bunday fidoyi ayol borligidan o'zimni qanotim deb hisoblaganman. E'tiborni ismini o'zi Alloh bergan ismda hammaga e'tiborli, insonlarga e'tiborli, bolalarga e'tiborli, jamiyatimizda muhtoj bo'lgan insonlarga e'tiborli. Shunaqa bir insonga kamtarin, muslima, befarq bo'lmaydigan, jamiyatimiz taraqqiyotiga o'zining satrlari bilan, qalbidagi shirin so'zlari bilan o'zini tortadigan inson. Mana shu Bog'ishamol mahallasining xalqi nomidan, qolaversa Samarqand shahrining xalqi nomidan E'tiborxonga sog'lik tilayman, uzoq umr tilayman,
ko'ngillarida qanday maqsadlari bo'lsa hammasiga Alloh yetkazsin. قسم دویومی معرفی به شب شعر تبدیل یافت. اشتراکداران با نوبت از شعر و شاعری سخن گفته چکیده های تازه ایجاد نظمی خویش را به ادیبه زلیسانین بخشیدند. Sen bir shabnamsan ki qo'l cho'zma uvar. Sen bir nozik gulsan, uzmoq uvar. Qoshingda hislardan so'z tuzmoq uvar. So'zku so'z bu haqda o'y so'rmoq uvar. Diydalar baxtisan ko'p ko'rmoq uvar. Faqat sen o'zgarma جانم. اعتبار محمودова انسانی هستند که هم سرود میخوانند هم ایجاد میکنند دسته فولکلوری دارند برای همین هم شعرهای آن کس روان است برای همین هم شعرهای آن کس دلنشین است و دختر پری یکی از مجموعه هایی که امروز برای خواننده های سنی سال گوناگون موافق می آید و برای ایجاد آینده اعتبار محمودова موفقیت ها آرزومندیم. چاره‌بینی معنوی با نمایشنامه ادبی شاگردان و صوت و نوای دلفریب سرایندگان که به شعرهای شاعره آهنگ بسته شده بودند به پایان رسید. حاضر من جدویم بختی من جدویم بختیار من خدا با شکر 6 نفر فرزنده جابجا کردم 18 نفر نورم هست فرزندای اهل دارم دوماتوی اهل دارم کلینام جدویم نست کلینام من فرشته میگه چون یک دونه کلینم شما با چوی آوازتون نمرو دگون گفته همسایه که بکنه نگر اومانه خانیم به فرشته اوم دیگه چه خیلی به آوازم اومو براد میگه میخواهم که همین نو یوشکویم کلونو بکنن که با فرزندشون نه و نبیره هاشون همین کتاب خونده تیان من مادرای ما کتاب خونده میدادن اون همون عائله کتاب خونی نظم میبینیم تا حالیه کدام کتاب باشه که میخونه کتاب منبع علم است بگیرم اون رو به دست مصلحت گوی دوست جان کتاب شیرین مثل نان بخونی تو کتاب را یاد میگیری آداب را آداب من کتاب است آفتاب من کتاب است